سلام دوستای عزیزم، خیلی خوش اومدین. امیدوارم که حالتون خوب و عالی باشه. به غرب تهران اومدیم و تو این ویدیو میخوام یکی از معروفترین و متفاوتترین مراکز خرید تهران رو بهتون نشون بدم. با من همراه باشید و امیدوارم از تماشای ویدیو لذت ببرید. اینجا پاساژ نصر تهرانه که تو محله گیشا قرار داره. این مرکز خرید حدود 23 سال پیش افتتاح شده، اما هنوزم شلوغ و پرطرفداره. مرکز خرید نصر 600 متر طول داره و حدود 400 واحد تجاری اینجا فعالیت میکنن. این مرکز خرید به صورت خطی طراحی شده و به خاطر قدیمی بودنش پارکینگ و آسانسور نداره. بیشتر فروشگاه‌های این پاساژ به پوشاک اختصاص داره و در کنارش کالاهایی مثل ساعت، موبایل، طلا و جواهرات، وسایل دکوری خونه، عطر و لوازم آرایشی رو هم میتونید پیدا کنید. اینجا طبقه زیر همکف پاساژه که مخصوص خرید و فروش موبایل و لوازم جانبیه. انتهای راه رو هم یه کافی شاپ کوچیک قرار داره که میتونید برای استراحت به اونجا برید. یکی از ویژگی‌های خوب این پاساژ قیمت خوب کالاهاست که باعث شده هنوزم پرطرفدار باشه. مثلا توی این فروشگاه قیمت اکثر کفشای مردونه زیر 1,000,000 تومنه که کمتر از $20 میشه.
دوستای عزیزم، ممنونم که ویدیو رو تماشا کردید. لطفا نظرتون رو در مورد ویدیو بنویسید و اگه اینجا رو دوست داشتید با لایک ویدیو از من حمایت کنید. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.